خطاب به مصطفی کمال پاشا ماه ایول سال 1922. امیه بود که ما از اثر حکمت او، امیه بود که ما از اثر حکمت او واقف از سر نهانخانه تقدیر شدیم، واقف از سر نهانخانه تقدیر شدیم. اصلی ما یک شرر باختہ رنگی بوده است، اصلی ما یک شرر باختہ رنگی بوده است. نظری کرد که خورشید جهانگیر شدیم، نظری کرد که خورشید جهانگیر شدیم. نکتۂ عشق فروش است دل پیری حرم، نکتۂ عشق فروش است دل پیری حرم. در جهان خوار به اندازۂ تقصیر شدیم، در جهان خوار به اندازۂ تقصیر شدیم. بادی صحراست که با فطرتی مادر سازد، بادی صحراست که با فطرتی مادر سازد. از نفسهای صبا غنچه دلگیر شدیم، از نفسهای صبا غنچه دلگیر شدیم. گنبدی افلاک گذشت، آه آن غلغلک از گنبدی افلاک گذشت. ناله گردید چو با بندی به مزیر شدیم، ناله گردید چو پابندی به مزیر شدیم، ناله گردید چو پابندی به مزیر شدیم. هر کجا راه دیهد اسب بران توز کی ما، هر کجا راه دیهد اسب بران توز کی ما. بارها مات در این عرصه به تدبیر شدیم،
عرصه به تدبیر شدیم، بارها ما در این عرصه به تدبیر شدیم.